بعد از دویدن 2 کیلومتر الان نزدیک یه کوهی هست، نشونتون میدم. میریم داخل اون کوه، یه مثل رسونه‌ای داره، وارد آب یخش میشیم. اون کوهی که میگفتم همونجاست، یه آب سرد داره. بعد از دویدن 2 کیلومتر واردش میشیم. بله رسیدیم، با هم وارد آب یخ میشیم. خیلی سرده چون روز اول هست. 30 ثانیه داخل آب وای میسیم و